سلام و همگی. امروز میخوایم بریم سراغ مقاله‌ای که نه تنها هوش مصنوعی رو بهتر کرد، بلکه انگار یه مغز جدید براش ساخت و انقلابی رو به پا کرد که ما امروز وسطش زندگی میکنیم. خب، بیایید با این سوال کلیدی شروع کنیم. واقعاً چه ایده‌ای بود که هوش مصنوعی مدرن رو ممکن کرد؟ شاید اولین جوابی که به ذهنتون میرسه کامپیوترهای قوی‌تر یا داده‌های بیشتر باشه، اما جواب اصلی خیلی هوشمندانه‌تر و ظریف‌تر از این حرفاست. برگردیم به سال 2017. یه تیم از محققای گوگل یه مقاله منتشر می‌کنن با یه عنوان خیلی جسورانه: توجه تنها چیزی است که نیاز دارید. این مقاله فقط یه بهبود کوچیک نبود، بلکه یه بازنگری کامل تو این بود که ماشین‌ها چطور باید زبان رو بفهمن. خیلی خوب. برای اینکه بفهمیم این ایده چقدر انقلابی بود، اول باید ببینیم مشکل اصلاً چی بود. چرا مدل‌های زبان هوش مصنوعی یه جورایی به بنبست رسیده بودن؟ ببینید، مدل‌های هوش مصنوعی قبل از این مثلا شبکه‌های عصبی بازگشتی یا RNN‌ها مجبور بودن متن رو درست مثل ما آدما بخونن، کلمه به کلمه به ترتیب. خب این یه محدودیت خیلی بزرگ داشت. و این روش کلمه به کلمه خوندن یه مشکل اساسی داشت. دقیقاً مثل اینه که شما یه جمله خیلی خیلی طولانی رو بخونید و وقتی به آخرش میرسید یادتون رفته اولش چی بود. مدل‌های هوش مصنوعی هم دقیقاً با همین مشکل حافظه دست و پنجه نرم می‌کردن. اینجا بود که اون گلوگاه اصلی خودشو نشون میداد. پردازش ترتیبی هم فوق‌العاده کند بود، هم نمیذاش مدل بفهمه کلماتی که اول و آخر جمله هستن چه ربطی به هم دارن. هدف چی بود؟ هدف این بود که برسیم به پردازش موازی، یعنی مدل بتونه کل جمله رو یک جا ببینه و بفهمه. حالا بریم سراغ راه حل. چطوری این ایده همه چیز رو زیر و رو کرد؟ محقق‌ها یه راه حل کاملاً دیوانه‌وار پیشنهاد دادن. تو چکیده مقالشون رسما گفتن که میخوان 2 ابزار اصلی اون زمان، یعنی بازگشت و کانولوشن رو کلاً بذارن کنار. میدونید این مثل چی میمونه؟ مثل اینکه یه مهندس خودرو بگه میخوام یه ماشین بلون چرخ بسازم. در نگاه اول یه ایده کاملاً غیر ممکن به نظر میرسید. و اینجا بود که اونا از معماری جدیدشون رونمایی کردن. ترانسفورمر. قلب تپنده این معماری هم یه مکانیسم فوق‌العاده قدرتمند بود به اسم توجه به خود یا سلف اتنشن. خب، این مکانیزم توجه به خود دقیقاً چی هست و چطور کار میکنه که اینقدر انقلابی بود؟ بیاید با هم بازش کنیم. خیلی ساده بخوام بگم، سلف اتنشن به مدل این قابلیت رو میده که به جای خوندن کلمه به کلمه به کل جمله یک جا نگاه کنه و بفهمه که برای درک معنی هر کلمه کدوم کلمه‌های دیگه تو جمله مهمترن. اینطوریه که مدل به درک عمیق‌تری از مفهوم میرسه. برای اینکه قدرتش رو درک کنید این مثال ساده رو ببینید. تو جمله ربات توپ رو برداشت چون آن سبک بود، ضمیر آن به چی اشاره میکنه؟ به توپ دیگه، نه؟ برای ما آدما این خیلی واضحه، ولی برای یه ماشین این یه چالش بزرگ بود. حالا مکانیزم توجه به خود به مدل اجازه میده این ارتباط رو فوراً بفهمه، حتی اگه این 2 کلمه خیلی از هم دور باشن. و این یعنی چی؟ یعنی اون گلوگاه پردازش ترتیبی کاملاً شکسته شد. با مکانیزم توجه به خود تمام محاسبات میتونه به صورت موازی انجام بشه. این یعنی سرعت وحشتناک بالا. دیگه مهم نیست جمله چقدر طولانیه. مسیر ارتباطی بین هر 2 کلمه فقط 1 قدمه. خب، این معماری فقط روی کاغذ قشنگ نبود. نتایج عملیش واقعاً شگفت‌انگیز بود. توی یکی از سخت‌ترین بنچمارک‌های اون زمان، یعنی ترجمه ماشینی از انگلیسی به آلمانی، مدل ترانسفورمر به امتیاز 28.4 رسید. ببینید، این فقط یه ذره بهبود نبود. این یه رکورد کاملاً جدید بود. تمام مدل‌های قبلی رو که خیلی هم پیچیده‌تر و گرون‌تر بودن، با اختلاف زیاد جا گذاشت. و قسمت باور نکردنی ماجرا اینجاست. این رکورد شکنی فقط بعد از 3 روز و نیم آموزش روی فقط 8 کارت گرافیک به دست اومد. این یعنی یه بخش خیلی خیلی کوچیک از زمان و هزینه‌ای که برای آموزش مدل‌های قدیمی‌تر صرف می‌شد. پس نتیجه گیری خیلی ساده است. ترانسفورمر نه تنها دقیق‌تر بود، بلکه به شکل دیوانه‌واری سریع‌تر و بهینه‌تر هم آموزش می‌دید.
یعنی یه برد تمام عیار. اما تأثیر این مقاله خیلی بزرگتر از ترجمه ماشینی بود. این مقاله در واقع جرقه‌ای بود که یه آتش خیلی بزرگ رو روشن کرد. ترانسفورمر تبدیل شد به آجر اصلی ساختمون تقریباً تمام مدل‌های هوش مصنوعی بزرگی که بعد از اون اومدن. از برت گوگل گرفته تا سری مدل‌های جی پی تی که امروز هممون میشناسیم، همشون روی این معماری بنا شدن. پس آخرش میرسیم به همون سوال اول. اون ایده نادی که هوش مصنوعی مدرن رو ممکن کرد، نه داده‌های بیشتر بود، نه کامپیوترهای قوی‌تر. فقط یک راه هوشمندانه‌تر و کاملاً جدید برای توجه کردن بود. این مقاله به کل دنیا نشون داد که گاهی بزرگترین انقلاب‌ها فقط با تغییر زاویه دید ما به یک مشکل شروع میشن.